ارادت، امروز میخوایم یه رست بیف هیجان انگیزی درست کنیم. یه تیکه راسته گوساله داریم که برای رست بیف، برای اینکه شکل بهتری داشته باشه و آب گوشت بهتر توش بمونه، باید ببندیمش. خب گوشتمون رو بسته‌بندی کردیم و با روغن زیتون مقدار باید ماساژش بدیم همه طرفشو. فلفل سیاه میخوایم و نمک. تاوه‌مون رو باید بذاریم خیلی داغ بشه و کمی از روغن کمی به اصطلاح سیر بشه. سبزیجاتمون رو به قطعات نسبتاً درشت خرد میکنیم. سبزیجاتمون رو ته همین تابه میریزیم. مقداری از آب گوشت و روغن هم اینجا داریم. پیاز، کرفس، هویج، برگ بو و روزمری. گوشتمون رو قرار میدیم روی سبزیجات و میره برای پخت اصلی توی فر. سیب زمینی ها رو میذاریم نیم پز بشه و قاچشون میکنیم. بعد از زمانی حدود 1 ساعت گوشت ما تقریبا پخته توی دمای 180 درجه سانتیگراد و از ترمومتر میتونیم استفاده کنیم برای اینکه دمای داخل گوشت رو ببینیم. یه چیزی حدود 70 تا 80 درجه که میشه بین مدیوم تا ول. برای درست کردن سس سیب زمینی رو از سبزیجات جدا میکنم. سبزیجاتمون رو که کاملا پخته جهت میکنم و به مقداری آرد سفید در حد 1 قاشق غذاخوری به همراه آب گوشت، حالا یا آب مرغ هم میتونیم استفاده کنیم. اینا خوب کامل هم بزنیم به همراه سرکه قرمز و کمی مربا، عاشق مربای بیاد و کمی سویا سس. وقتی که به قلزارم افتاد دیگه برش میاریم که بریم صافش کنیم. گوشتمون یه 45 دقیقه رست کرده و آب انداخته. الان آبش رو بزنیم توی سسمون. گوشتمون بعد از 40-45 دقیقه استراحت آماده برش. چربیمون میاد یه طرف رو میتونیم بندازیمش بیرون.
ولی پخته و